سلام با آقای رئیس جمهور عزیزمون که عزیزتر جانمه، به والله عزیزتر جانم بنده. من از موقع که شما تشریف آوردین هر جا میرین استانا سفر من باهتونم، همه جا باهتونم. شما پسر منی، به والله پسر منی، خدا را قسم میخورم. من خیلی علاقه دارم به شما، خیلی دعاتون میکنم. من شما را بیمه امام زمانتون کردم. روز هر اول ماه عربی من برای شما صدقه میذارم. صدقه همو کجا میبرم؟ میبرم معلولین وحدت تو پاسداران. اینا بچه های عقب موندن، 100 تا 80 تا بچه های کوچیک بودن، یه سرپرسته بزرگشون میکنیم. من اونجا کار میکنم. مدیرشون دیگه خانم برهانی، اینا مال آقای دکتر احمدی نژاده. میگم بله، همه صدقه های همه صدقه های. شما وقتی سفر مالزی برگشتی سال 84 شما سخنرانی کردیم که کمک هم کنیم، دست به دست هم بدیم، کشور رو بسازیم. خب من صحبت شما را پذیرفتم، فوری مدرسه ساختم. کجا؟ کیکا 5 کیلومتری امامزاده داوود. هر چی هم شما میگی از محبتتون من انجام میدم. خدا شاهده، روزی نیست من شما رو دعا نکنم. یعنی این محبت خدا تو دل من گذاشته. گوش دادید؟ یه دفعه شما تو صحبتاتون پارسال بود که گفتیم من تنهام و علی قسم تو صبح نخواهد. گفتم میگه من مردم تو تنها باش. یا خدا گفتم میگه من مردم شما تنها باشید. من هستم، خدا نمیکشم برات، آدم برات جمع میکنم. حالا انشالله خوشبختیت میخوام، موفقیتتون میخوام. منم خودم بچه کربلا هستم، بچه کربلا. من خیلی علاقه دارم به شما، خیلی همش هم دعاتون میکنم، تمام وقت من دعاتون میکنم. انشالله با خدا باشه، انشالله خدا نگهدارتون باشه.